خدای شکرت که آغاز امروزم با نام تو و شکرگزاری شروع شد و هر لحظه اش بوی معجزه می دهد. خدایا، امیدم فقط به توست، نه به آدم ها. شکرت که مسیر زندگیم به نفع من چیده می شود. خدایا، شکرت که هر قدمی که با امید بر می دارم مرا به تو نزدیک می کند و آرزوهایم را با تو می بینم. خدایا، شکرت برای سلامتی خودم، خانواده‌ام و عزیزترین هایم. سپاس که همواره محافظ و نگهبان ما هستی. خدایا، شکرت که اتفاقهای قشنگ، رزق و ثروت در انتظار منند و آرام آرام برایم رقم می‌خورند. خدایا، شکرت که همیشه کنارم هستی، در هر جا حمایتم می‌کنی و هیچ وقت مرا تنها نمی‌گذاری. الهی شکر که حضورت در من جاری است و دلم با ایمان و توکل به تو آرام گرفته است. با احساس عالی بنویس: خدایا، شکرت که هر جا هستم در پناه تو ام.